بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حیلت رها کن عاشقا، دیوانه شو دیوانه شو، واندر دل آتش درآ، پروانه شو پروانه شو. هم خویش را بیگانه کن، هم خانه را ویرانه کن، وانگه بیا با عاشقان، هم خانه شو هم خانه شو. رو سینه را چون سینه ها، هفتاب شو از کینه ها، وانگه شراب عشق را، پیمانه شو پیمانه شو. باید که جمله جان شوی، تا لایق جانان شوی. گر سوی مستان می روی، مستانه شو مستانه شو. هی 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 الله.